اخلاص را باید بفهمیم. مفهوم اخلاص امیست که در همه موارد دینی، در ایمان به الله و در انجام همه اعمال کوچک و بزرگی که ما انجام میدیم فقط و فقط رضایت الله تبارک و تعالی را داشته باشیم. و وقتی یک نفر اینمی اراده و نیت واقعی در قلبش جا گرفته باشه، ایمانداری از او ایمانداری موسمی نمی باشه. ایمانداریش ایمانداری موسمی نمی باشه. پابندیش به دین پابندی موسمی نمی باشه. انسان در یک حالت روان است. خوب شده میره، اما با مشکلات، با مواجه شدن با مشکلات کوتاه نمی آید. از مسیر خود منحرف نمیشه. دین خود را معامله نمیکنه. همه انحرافاتی که ما شما میبینیم در وضعیت کنونی در امت، یک نفر نی جریانات منحرف میشن، جریاناتی که به میلیون ها نفر در اونجا هست. چرا؟ دلیلش ده چیست؟ دلیلش در یک نقطه خلاصه میشه: عدم اخلاص واقعی. چرا اخلاص وجود نداره؟ به دلیل از اینکه موارد زیادی خیلی های ما شما اخلاص را نمیفهمیم که امی اخلاص چی هست. اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم اونا میگفت ما میرفتیم ایمان را میآموختیم، اخلاص را میآموختیم. این باید آموخته شود و کار ساده هم نیست. کار ساده به خاطر نیست که یکی از سلف میگه که سخت ترین کاری که ما تونستیم تا حال در دینداری انجام بدم امیست که ما در تلاش اصلاح نیت خود بودم. آیا شما این نمود احساس در اصلاح نیت هایتان احساس سختی کردین؟ در اصلاح نیت های خود احساس فشار کردیم؟ نه، نکردیم. به دلیل چی؟ به دلیل اینکه در تلاش اصلاح نیت های خود نبودیم. چرا نبودیم؟ به خاطری که مفهوم اخلاص در ذهن ما و در قلب ما وجود نداشته. واقعیت گپ همیست. آیا شما در وقتی خواسته باشین یک عمل را انجام بدین، برای از این که این عمل را انجام بدین خود سختی و عمل یک طرف قضیه است، امی که به خاطر از این که نیت شما درست باشه احساس سختی کردین؟ یعنی چی؟ یعنی این که ما وقتی میخوایم یک عمل را انجام بدیم نفس ما مداخله میکنه. به خاطر از این که شما اینمی فشار نفس را دور بکنین خیلی سختی ها کار داره. شیطان میاد مداخله میکنه. بر از این که شما خواسته باشین این وسوسه شیطانی را که میخواد اخلاص را از شما بگیره بزداین خیلی سختی های زیاد کار داره. اما ما این احساس نمیکنیم. به خاطر چی؟ به خاطری که یعنی کمکی که یک مسئله در ذهن ما اومد که برای این کار را میکنم، بعد از او متوجه او تیرها و او موانعی که شیطان میآید و اخلاص ما را صدمه میزنه متوجه اونا نیستیم. وقتی که یک عمل را انجام میدیم و نفس ما از اینمی عمل بهره خود را میبره و اخلاص ما را خراب میکنه، متوجه از این اصلا بیخی نیستیم و موارد سر خود بسیار زیاد حساب میکنیم، خود را بسیار مخلص میدونیم. به همین خاطر مفهوم اخلاص را یکی از علما بسیار جالب تفسیر میکنه. در تعریف اخلاص میگه اخلاص است که شما در وجودتان اخلاص را نبینین. معنای اخلاص را میگه اخلاص است که شما در وجودتان اخلاص را نبینین و همیشه از چیزهایی که باعث صدمه زدن به اخلاصتان باشه بترسین. برعکس انسان ریاکار او کسی است که همیشه خود را مخلص بدانه و مخلص حساب بکنه و در مورد خودش قضاوتش باشه که ما آدم مخلص است. پس پیچیدگی شناخت اخلاص در همین جهت است و اصلاحش هم به همین خاطر سخت است. اوقدر فشاری که نفس شما و شیطان به خاطر خراب کردن نفس شما استفاده میکنه، اوقدر فشار در انجام هیچ کار دیگه نیست و زدودن اینا که شایبه های اخلاص را از بین میبره، این کار بسیار سختی است. این به بزرگان بسیار کلانی که برای ما شما به عنوان الگوهای از علم و هدایت بودن کار سختی بودن. شما فکر بکنید شاید اینا مردمای ضعیفی بودن، مردمای کوچک نبودن. سلف صالح امت همیشه تکرار کردیم نمونه های از ایمانن، الگوهای واقعی از ایماندارین. و تعبیر یکی از علما میگفت وقتی ما در مورد صحابه بحث میکنیم، صحابه قرآن های زنده بودن که راه میرفتن. اینمی مردم با اینمی تو یک جایگاه و منزلتی که مواردی در قرآن و در حدیث الله متعال بر ایمانداریشان و بر اخلاصشان گواهی داده، اونا از عدم اخلاص خود میترسیدن. کسانی که الله بر ایمانشان گواهی میده، کسانی که صحابه بر پیامبر صلی الله علیه و سلم بر ایمان و اخلاصشان گواهی میده، اونا از عدم اخلاص خود میترسیدن. حالتهای ایمانی ما در کجاست؟ ما در شاهراه ایمان در کجاش قرار داریم؟ آیا
قدم های کوچک در مسیر ایمان گذاشتیم؟ ایره خود ما ارزیابی بکنیم. به همین خاطر مفهوم اخلاص چیزی نیست که انسان بر از او بی‌توجه میتونه بوده باشه. مفهوم اخلاص چیزی نیست که انسان اگر در مقابل از او بی‌توجه باشه کدام مشکلی به بار نمیاره. اگر یک نفر اخلاص واقعی نداشت ولو صدها سال زندگی بکنه و در طول صدها سال مؤمن باشه و در طول صدها سال ایمانداری که داره عمل بکنه، به خاطر نداشتن اخلاص واقعی اعمالش پیش پروردگار به اندازه ذره ارزش نداره.